روز بخیر و خوش آمدین به 24مین لکچر ما از اساسات شبکه های کامپیوتری و ما هم بازم شوفه حسنی با لکچر جدید ما در خدمت من. البته لکچر امروز ما ادامه بحث قبلی ماست که ما روی آی پی ورژن 6 بحث کرده بودیم و با آی پی ورژن 6 با ساختارش در جلسه قبلی آشنا شدیم. بعدش گفتیم چطور ما میتونیم که یک آدرس آی پی را اختصار کنیم. بعد از آن با آدرس های آی پی ورژن 6 آشنا شدیم که آدرس یونیکاست است، آدرس مالتیکاست است و آدرس انیکاست است. رسیده بودیم به انواع نسخه های آی پی آدرس. نسخه ششم آی پی آدرس. ما در آی پی 4 کلاس ها داشتیم که 5 کلاس گفتیم داریم. کلاس A داشتیم، B داشتیم، C داشتیم و D و E داشتیم. از 3 کلاس گفتیم در شبکه ها استفاده میشه. 2 کلاس دیگه ما یکش برای مالتیکاست بود و یکی دیگه شون برای ریسرچ یا تحقیقات بود که گفتیم از او در شبکه ها استفاده نمیشه. در آی پی ورژن 6 ما کلاس نداریم اما انواعش هستن که ما لینک لوکال آی پی آدرس ها داریم، یونیک لوکال داریم، گلوبال یونیکاست داریم، لوبک داریم و نوع پنجم ما ان اسپسیفاید آدرس یا آدرسی که هنوز مشخص نیست. خب ببینیم که هر کدامی از اینا کدام نوع کلاس هستن. اول لینک لوکال میبینیم. در لینک لوکال بر ما چند پوینت گفتن. اول گفته شبیه پرایوت آی پی در ورژن 4 بوده. در آی پی ورژن 4 ما پرایوت آی پی ها داشتیم که پرایوت آی پی ما فقط در داخل شبکه های محلی ما استفاده میشد اما در بیرون استفاده نمیشد. یعنی در اینترنت وقتی که میخواستیم که وصل شیم باز ما نیاز به چی داشتیم؟ به پابلیک آی پی داشتیم و در بین از اینا یک مترجم بود که پابلیک آی پی و پرایوت آی پی رو به هم دیگه ترجمه میکرد. لینک لوکال هم آدرس است در آی پی ورژن 6 که شبیه به آی پی پرایوت است و این هم گفته که در داخل شبکه های محلی استفاده میشه اما بیرون از شبکه وقتی که اطلاعات ارسال میشه آی پی لینک لوکال باز قابل شناسایی نمی باشه. اکتیدی که شروع میشه گفته یا با فیلد که شروع میشه FE 80 نقطه نقطه که مو نقطه نقطه را در درس قبلی گفتیم شایدم نه فیلد 000 باز دیگه شان فیلد 000 دو فیلد ما هر دویش 0 بوده نقطه نقطه گرفتیم. آغاز میشه از 2 بخش ساخته شده، بخش نتورک و بخش هاستش است. بخش نتورک ثابت است، هاست قابل تغییر می باشه و خصوصیت دیگه که در لینک لوکال گفته زمانی که هر وسیله ما در یک شبکه که از آی پی ورژن 6 استفاده میکنه وصل میشه به طور اتومات امی آی پی لینک لوکال بر خود میگیره. یعنی بدون از اینکه ما بر از او ست کنیم اتومات امی آی پی لینک لوکال به خود میگیره و به این خاطر گفتم ما همیشه یا در لینک لوکال آی پی یا در آی پی ورژن 6 نیاز به DHCP سرور هم نداریم. و در پایینم سلایدتان رو میبینین یک بخش FE 80 2 نقطه 10 و سایدرش 10 یا سلش 10 این نشان دهنده بخش نتورک آدرس لینک لوکال است و آدرس دومیشه که میبینین باز 64 بیت مربوط به هاست امی آدرس میشه. یعنی 10 بیتش برای نتورک و 64 بیت هم برای هاست تخصیص داده شده. لینک لوکال جمع کنیم میگیم که مثل پرایوت آی پی ورژن 4 است. در شبکه محلی استفاده میشه اما در بیرون قابل شناسایی نیست. نوع دوم ما یونیک لوکال گفتن این آدرس شبیه آدرس اتوماتیک پرایوت آی پی آدرسینگ است. بنابراین در داخل یک سازمان در بخش‌های مختلف آن و در داخل یک دومین مشخص قابل راوت می باشد. قبل دوم گفته آدرس یونیک لوکال قابل مدیریت بوده و امکان استفاده تکراری آن در سازمان‌های مختلف توسعه نمی شود. آدرس های گلوبال از 2000 شروع شده تا به 3FF می باشد
و یکی هم از آدرس های گلوبال. خب نوع دوم آی پی آدرس ما گلوبال یونیکاست بود. گلوبال یونیکاست هم که است در داخل شبکه های محلی استفاده میشه، اما فرقش با لینک لوکال خیلی باز در چی میشه؟ او رو گفتیم داخل یک سازمان یا یک شبکه محلی استفاده میشه. فرقش این است که در گلوبال یونیکاست تکرار مجاز نیست، آدرس ها نمیتونه تکرار شود، محدود نیست اما بهتر است که تکرار نشه. اما در لینک لوکال که است باز در اون ما میتونیم که آدرس های تکرار هم داشته باشیم. شروعشان از 2000 شروع تا 3F است که ایره گفتم و یکم از نمونهشان است که امون فیلد اولش از 2001 شروع شده و ایره گفته شبیه گلوبال یونیکاست رفتیم. اوکی. ایره گفته که شبیه اتوماتیک پرایوت آی پی آدرسینگ است. اتوماتیک پرایوت آی پی آدرسینگ در ورژن 4 است و این یک خصوصیت است در ویندوز ها که وسایل به طور اتوماتیک بتونن یا به طور اتومات بتونن آی پی آدرس به خود بگیرن بدون از اینکه از طرف کدام دی سی پی سرور بر از اینا آی پی آدرس توزیع شد. وقتی که اینا به شبکه وصل میشن بر خود اتومات آی پی آدرس بگیرن. این خصوصیت برای آی پی ورژن 4 و در ویندوز ها می باشه. خب نوع سوم ما گلوبال یونیکاست است. گلوبال یونیکاست چی گفته؟ این نوع آدرس با پابلیک آی پی ورژن 4 همسان بوده، در فضای اینترنت قابل شناسایی است که توسط آن تمام تجهیزات شبکه داخلی با شبکه های بیرونی ارتباط برقرار می تواند و یک آدرس جهانی است در تمام شبکه قابل شناسایی می باشد. این هم از 2000 شروع میشه تا 3F و نمونهش. البته پیشتر سلایدا پس پیش شده، ما همین نمونه گلوبال یونیکاست را پیشتر برای یونیک لوکال گفتم. در یونیک لوکال ما نمونه اینجا نداریم در سلاید ما. در گلوبال کاست از 2000 شروع میشه تا 3F و این هم از نمونهش. لینک لوکال گفتیم مشابه پرایوت آی پی و پابلیک آی پی که ما در ورژن 4 داشتیم که در سطح شبکه های اینترنت استفاده میشد، اما وقتی که او باز داخل شبکه لان می اومد بازم شناسایی نمیشد. باید اینجا نت رو چی میکرد؟ نت ترجمه میکرد یکی رو به دیگه. به این شکل گلوبال یونیکاست است مشابه پابلیک آی پی ماست در ورژن 4 و از این ما در سطح اینترنت استفاده میکنیم. شروعش گفتن که از 2000 تا 3F است و آدرسش هم یک نمونه بر ما داده شده. و میریم به نوع دیگه ما که لوپبک است. آدرس چهارمی ما در آی پی ورژن 6 لوپبک است. این نوع آدرس گفته برای چک نمودن کارت شبکه یا NIC که به صورت 1.128 است می باشه. لوپبک آدرس ما برای آی پی ورژن 4 هم داریم. در کلاس A ما از 1 الی 126 است. وقتی که 27 میشه باز 27 کدام آدرس است؟ آدرس است که به خاطر چک کردن NIC استفاده میشه. همین موضوع را در اینجا هم داریم. لوپبک آدرس است که برای چک کردن NIC در آی پی ورژن 6 استفاده میشه. و آدرس سومی ما که به ادامه امی آمده unspecified آدرس است. این آدرس ها یک آدرس نامشخص ابتدایی 1 بایت است که میخواهد آدرس لینک لوکال را مشخص کنه به صورت 120.1./128 می باشه. نوع آخری ما آدرس مشخص نشده است و این را میگن که یک آدرس وقتی که برای انترفیس هایی که آدرسش شناسایی نشد باز از این نوع کلاس باز بر از اونها یا زمین نوع آی پی آدرس بر از اون آی پی توزیع بشه برای انترفیس ها مشخص شده و ریزرو شده می باشن. خب ما چند نوع داشتیم؟ لینک لوکال داشتیم که پرایوت ما بود. یونیک لوکال داشتیم که هم در داخل سازمان استفاده می شد. گلوبال یونیکاست داشتیم که مثل پابلیک آی پی کار میداد. لوپبک بود که به خاطر چک کردن بود و انسپسیفاید آدرس بود که آدرس ریزرفی است. و میره موضوع بعدی ما که تفاوت میان آی پی ورژن 6 و آی پی ورژن 4 است.
افزایش فضای رسیدگی در آی پی ورژن 6 معلوم دارست، چون به دلیل که آی پی ورژن 4 تعداد آدرس‌هاش کم بود ما از آی پی ورژن 6 استفاده می‌کنیم. آی پی ورژن 6 گفته به هیچ محدودیتی آی پی آدرس‌دهی مواجه نمیشه. امنیت اجباری در آی پی آدرس ورژن 6. امنیت آی پی ورژن 6 نسبت به آی پی ورژن 4 بالا است و طول آی پی ورژن 6 به 128 بایت میرسد، در حالی که از آی پی ورژن 4 به 32 بیت میرسد. آی پی ورژن 6 گفته دارای 8 اکتید است، میشه به جای اکتید ما فیلد بگوییم که آی پی ورژن 6 دارای 8 فیلد است، اما آی پی ورژن 4 باز دارای 4 اکتید است. هر اکتید در آی پی ورژن 4 مساوی است به 8 بیت و هر فیلد ما در آی پی ورژن 6 مساوی میشه به چند؟ به 16 بیت. آی پی ورژن 4 به قاعده دسیمال و 8 بیت باینری ایره گفتیم و نقطه ششمان 4 بیت هگزادسیمال است. فقط سیستم اعدادش که آی پی ورژن 4 ما به سیستم دسیمال است و آی پی ورژن 6 ما به سیستم هگزادسیمال. اینا تفاوت ها بین آی پی 4 و 6. آدرس آی پی 6 بیشتر است، آی پی 4 کمتر. امنیت آی پی 6 بالا است، از آی پی 4 کمتر. طول آی پی 6 زیاد است، 128 بیت است، آی پی 4 کم. آی پی 6 8 اکتید داره، آی پی 4 4 اکتید فیل یا اکتید. آی پی 6 میتونه آی پی 4 به سیستم دسیمال است و آی پی 6 به سیستم هگزادسیمال. خب یک سلاید دیگه هم داشتیم. برتری های آی پی ورژن 6 نسبت به آی پی ورژن 4 چی خوبی ها داره؟ گفته احتمال از دست رفتن پاکت های یا پاکت لاس کاهش می‌یافت. در آی پی ورژن 6 ما احتمال از این کمتر میره که اطلاعات خود را از دست بدیم و با استفاده از ویژگی آتو کانفیگریشن هزینه مدیریت شبکه را کاهش می‌یافت. به این معنا که ما در لینک لوکال هم گفتیم که وقتی که وسایل با استفاده از این آدرس، یعنی در شبکه که آی پی ورژن 6 عیارسازی شده، وقتی که وسایل در شبکه عیارسازی میشن اینا به طور اتوماتیک بر خود آی پی آدرس را میگیره دیگه، پس ما نیاز به دی سی پی ای گپا نداریم. برای شبکه های نسل آینده یا نیو جنریشن نتورک بهتر است، معلوم دار است، چون شبکه ها سطح وسیع‌تر شده میرن، پس از آی پی ورژن 6 استفاده میکنیم. برای امنیت و حفاظت دیتا در پاکت پروتکل آی پی سیک نیز موجود است. آی پی ورژن 6 به خاطر امنیتش بالاست که از آی پی سیک کار میکنه یا آی پی سکیوریتی. پشتیبانی و سازگاری با آی پی ورژن 4 و حفظ سرمایه های انجام شده. آی پی ورژن 6 توانایی زیر هم داره که با آی پی ورژن 4 هماهنگ باشه و کار کنه. خب در کل روی 2 جلسه ما روی آی پی ورژن 6 بحث کردیم. آی پی ورژن 6 را گفتیم یک آدرس 128 بیت است، از 8 فیلد یا اکتید ساخته شده. دارای 3 نوع آدرس هستند: یونیکاست، انیکاست و مالتیکاست. و در آی پی ورژن 6 ما کلاس نداریم، فقط انواعش است: لینک لوکال است، یونیک است، یونیک لوکال، گلوبال یونیکاست، لوپ بک و انسپسیفاید آدرس. و این هم ختم جلسه ما در آی پی ورژن 6. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.